سلام به همه. باز هم مسلم وردک هستم. میخوایم که به شما درس ششم سطح یک زبان آلمانی، یعنی از سلسله دروس دستور زبان آلمانی و یا هم گرامر زبان آلمانی، یه سطح یک را به شما ارائه بدارم. در درس ششم ما و شما داریم نامین mit ارتیکل، اسم با حرف معین. اسم با حرف معین طوری که در درس پنجم هم یادآوری کردم، در درس ششم میایم خودی اسم با حرف معین میخوانیم، یعنی حروف معین که در درس پنجم یادآور شدم که ما و شما به دو نوع یعنی مانند انگلیسی به دو نوع داشتیم، ولی در زبان آلمانی ما به سه نوع حروف معین، نامعین و به نام بغنینونگ یعنی منفی هم داریم. یکیشان حروف معین هستند که آنها را bestimmter ارتیکل میگن، یعنی حروف معین که عبارتند از der، das و die که در اینجا هم نوشته کردیم der، das و die. و دیگه اون bestimmter ارتیکل هستند که عبارتند از ein و eine. مثلا در زبان انگلیسی ما ان و ا داریم و در اینجا bestimmter ارتیکل یا حرف معین در زبان انگلیسی ما و شما د داریم. مثلا در زبان انگلیسی ما نوشته بگیریم که د. و دیگه داریم بغنینونگ، منفی اینها. بغنینونگ به معنای منفی، یعنی دیگه ارتیکل منفی داریم که یا حرف معین منفی داریم، یعنی حرف نامعین میشه. حرف نامعین منفی که عبارت از کین و کینی است. پس مییم به مثالایشان. در مثال اول مثلا bestimmter ارتیکل میگیم که یا حرف معین که عبارت از der، das و die هستند. der گفته بودم که برای مذکر میاد، das برای مؤنث، میبخشین das برای چیز بیجان و die برای مؤنث. مثلا میگیم که der کامپیوتر. پس اینجا اگر ما و شما ببینیم دیر کامپیوتر یک چیز بیجان است. چرا دیر آمده؟ یعنی چرا یک چی ارتیکل یا حرف معینی که به مذکر استفاده میشه چرا به این استفاده شده؟ این رو به یاد داشته باشین که در زبان آلمانی در چیزهای بیجان باید شما از همه ایشان ارتیکلشان یاد کنین. مانند انگلیسی در زبان آلمانی چیزهای بجان مانند انگلیسی نیست که بر همشان ما مثلا در زبان انگلیسی ایت استفاده میکنیم و در زبان آلمانی به همشان ما ایت استفاده نمیکنیم، یعنی به همه چیزهای یا اشیای بجان ما در زبان انگلیسی ایت استفاده میکنیم، ولی در آلمانی آن طور نیست. در آلمانی به تمام اشیای بیجان به خود یک ارتیکل داره. میتونه ارتیکل مؤنث به خود بگیره، میتونه ارتیکل مذکر به خود بگیره و میتونه ارتیکل خود داس که یک چیز بیجان استفاده میشه آن ما به خود بگیره. پس از این خاطر شما باید تمام چیزهای مثلا مرد که است و مرد است معلوم است، یعنی مذکر است، مؤنث است، ولی چیزهای که بیجان هستن با آنها با همهشان باید شما ارتیکلشان یاد بگیرید. از خاطری که هم ارتیکل های مؤنث داره، هم ارتیکل های مذکر داره و هم ارتیکل های یا ارتیکل چی داره بیجان که داس است. مثلا اینجا بر کامپیوتر دیر کامپیوتر استفاده شده. پس کامپیوتر یک اشیای مذکر است در آلمانی. در افل یک سیب مذکر است در زبان آلمانی. در کافر به معنای بکس دستی در زبان آلمانی کافر یا بکس دستی مذکر است. Das Haus خانه در زبان آلمانی یک چیز یا اشیای بیجان است. و دی تاشه به معنای بیک
شانه. برای که شانه در زبان آلمانی مؤنث است، دی برشان استفاده میشه. پس این بودن آرتیکل های bestimmt در، دی و داس. و میایم پیلن به حال با اون bestimmt آرتیکل. اون bestimmt یا حروف یا حرف نامعین که عبارت از عین و عینی است. عین بر مرد و اشیاء به جان میآید و برای مؤنث که از باز عینی میآید و در اون bestimmt آرتیکل جمع نداره. میایم مثلا دیر کامپیوتر بود، دیر کامپیوتر، برای دیر گفتیم که عین استفاده میکنیم، میگیم که عین کامپیوتر. مثلا دیر اپل بود، بر دیر گفتیم که عین میایم از خاطر که مذکر است، به مذکر ما عین استفاده میکنیم، پس میگیم که عین اپل. و دیگر از دیر کافر بود، دیر باز هم عین کافر میگیم. و داس هاوس بود، بر داس هم عین استفاده میشه. و دی تاشه بود، دی تاشه یعنی مؤنث بود، بر مؤنث گفتیم که عینی استفاده میکنیم، پس میگیم که عین تاشه. دیگه از بیغنینونگ یعنی منفی از این. مثلا گفتیم که یک کامپیوتر یک به حساب سیب، یک بکس دستی، یک خانه. اینجا میگیم که کاین کامپیوتر یعنی یک خانه نه، یعنی هیچ کدام خانه یا هیچ کدام کامپیوتر، هیچ کدام مثلا بکس دستی و یا هم هیچ کدام بکس شانه. پس میایم اینجا das ist ein Computer، میگیم که این یک کامپیوتر است. das ist kein Computer، این یک کامپیوتر نیست. das ist ein Fernseher، این یک کامپیوتر نیست، این یک تلویزیون است. پس میگیم که das ist eine Frau، این یک خانم است. das ist keine Frau، das ist ein Mann. این دیگه میگیم که das ist keine Frau، این یک خانم نیست، این یک مرد است یا یک آقا است. پس میایم در اینجا باز هم میخوانیم امثالشان یا مثالهایشان. اول در اینجا استفاده کردیم bestimmt آرتیکل، باز اون bestimmt آرتیکل و باز هم بیغنینونگشان. و در اینجا سینگولر یعنی مفرد استفاده کردیم، مثالهایشان توضیح دادیم. و در اینجا جمعشان مثلا میگیم که دیر کامپیوتر، das Haus، die Tasche. پس جمع از اینها چطور میگیم؟ چطور اینها جمع میشه؟ جمعشان طور میشه که در آلمانی به 3 نوع ما جمع داریم. مثلا اینجا دیر کامپیوتر است، اینجا دی کامپیوتر. خیلی بفهمیم که جمع است، هر دویشان کدام چیز نداره. پس توسط دی که با ایشان گفتیم به معنای از که اصلا خو آرتیکل از دیر است یعنی مذکر است، ولی وقتی که را دی گفتیم با ایشان به معنای از که ای جمعشان میگیم. و یعنی یک به این تغییر میخوره، به جمع تبدیل میشه. و دیگه ای است که مفرد وقتی به جمع تبدیل میکنیم در خود همان کلمه تغییرات میه. مثلا هاوس است، das هاوس است، ولی ایره که وقتی به جمع تبدیل میکنیم آرتیکلشان دی میسازیم و در خود کلمه که تغییرات میه، مثلا را به املاوت تبدیل کردیم و در آخرشان هم ایغ را علاوه نمودیم. پس شد دی هایزه و این هم یعنی نوع دومشان شد که در خود کلمه تغییر میه. و دیگه شد که خود کلمه مثلا دی تاشه گفتیم، وقتی بگوییم که دی تاشه و اینجا بگوییم دی تاشه، خیلی باز دویشان یکسان شد. پس فرقشان چی شد؟ چطور بفهمیم که این جمع است؟ وقتی این را جمع میسازیم امو دی را دی استفاده میکنیم، تاش هم تاش استفاده میکنیم، در آخرشان یک این را اضافه میکنیم که دی تاشن شود. دی تاشن وقتی گفتیم به معنی از که جمعشان میگیم. و دیگه هم در اون bestimmt آرتیکل یا هم در حرف نامعین چطور مثالایشان توضیح بدیم. میگیم که دیر کامپیوتر بود، ایره میگیم که ein کامپیوتر.
das Haus بود میگیم که ein Haus. die Tasche بود میگیم که eine Tasche. و اینمی که است یک استثناء است که ای جمع نداره. به این فکرتان باشه که جمع نداره. این اون bestimmte ارتیکل که است جمع نداره و بغنین که است باز در جمعشان ای استفاده میکنیم. مثلا میگیم که kein Computer, kein Haus, keine Tasche. اینجا میگیم که keine Computer. keine گفتیم یعنی به معنای که هیچ کدام کامپیوتر یعنی هیچ کامپیوتر نیست، هیچ خانه نیست یا هیچ خانه ها نیست. مثلا میگیم که در جایی رفتیم که es gibt hier keine Häuser یعنی به معنای از که در اینجا هیچ خانه نیست. es gibt hier keine Taschen در اینجا هیچ بکسش شانه نیستن. یعنی بر جمع میتونیم که استفاده کنیم. این هم بود درس ششم یا ویدیوی اول درس ششم و به بخش بعدی یا بخش باقی مانده درس ششم میاییم و در ویدیوی دیگر میخوانیم. پس برای دروس دیگر و ویدیوهای دیگر همراه با ما باشید و ما را در یوتیوب دنبال کنید و چینل ما را سابسکرایب کنید.